سلام عشقای داشتمین، حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدید به چنل امیر تایتان. دوستان امروز این ویدیو قراره که با هم حال و سنس خودمو بهتون بدم دوستان. و دوستان حمایت خیلی کمه، لطفا لایک کنید، سابسکرایب کنید، زنگوله هم بزنید، یک کامنت انگلیسی هم بزنید که کامنت فارسی بزنید میپره. ببین حاده، من فقط اومدم این سه تا اینه بهتون بگم. ببین این مال دوربین هستشه، بذارین اینجا که قشنگ قلق کار دستتان میاد. جوستیکو میگم جوستیک، مال موومنتو، جامپو، اینا همه رو اینجا بذار. خب الان ببین این تی هم اینجا بذار. خب حالا اگر عادت نداری اینه وردار بیار این طرف، اینه وردار بیار این طرف. حالی چون حالا وایستان اینم از کد هات که دوربین یک کد هات. خب یک کد هات بیوای نگم براتون از این بیوای. ببین از کجا وان شات میکنه. من رفتم برای سنس من رفتم کد سنسم بسازم، نمیدونم چرا نشد بسازم، نمیدونم هر کاری کردم نشد. ببین دوستان چه با بچه ها ببینید این الان اینه، من این مال چه میشیش میگن رد دات تشیه، آره رد دات. ببین الان مال من خب انگشتی دارم، صفحه راحت میچرخه، یعنی دستم هی ارق نمیکنه که چیز بشه. همین 208 مانده. حالا شما خواهیم برید کم زیادش کنید، تا به خود بستگی خودتان بره. فقط سومی اوف بزنینشا، خیلی مهمه. بابا اصلا تنظیمات زیاد جدی اینی که شما جدی بگیرینش. ببین تمام اینا 100 بذار. ببین این مربوط به ندیه، آره همین این مربوط به چیه؟ مربوط به وقتیه که شما چی دارین، مربوط به وقتی که شما چیز دارین، دوربین چیز ورمیدارین، ارو زمین دوربین ورمیدارین. اگر اینه زیادش کنی هی یوجوری میشه. خب اگر اینو تا 100 بذاری اوکیه. اینم مال ایور و ور کردن گانه. ببین مال ای طرف و طرف کردن گانه که من پیشنهاد میکنم همون 100 بذارش. حالا هر جا که خودت میدونی، ولی من آمدم من دارم اونجوری بازی میکنم تو تا 100 بذارش. اینم مال همون این چرخشش زیاد مونه. به نظر من بذاری 3 که خیلی گزینه خوبیه. اینم بذار. این مال چیه؟ این مال فکر کنم مال نه یکی که مال شاتگان بود. این مال شاتگانه، یکی نمیدونم مال چیه، میکنم مال بالا پایین کردنشه. یکی مال شاتگانه، اینو بذار 81. خب 82 نذاریشا، خیلی مهمه اینو. اینم مال اسنایپ بذار 45 که اسنایپت خدا میشه اگر بذاری رو 45. خب بابا این دوربینه اگه درست نشان بده. خب حالا بیایم پایین تر. اینم که خودتان ردیف کنی. اینم مال اسنایپه. اینم من بهشت میگم بذار رو 94. اینو دوتا هم بذار رو 94. ببین اینا که مدانا، اینا که مهمه من بهشت میگم تو خودت درست کن. اینا که مهمه من بهشت میگم. دو دفعه اینا هم بذار رو 100، اینو بذار رو 80. ببین مال شاتگانره بذار رو 80 یادت نره. خب اینا که من ببین اسنایپ هم دو دفعه بذار 45. اینا که مهمه من خودم دارم بهت میگم. اینا هم که درست کن. ببین این هم مال اسنایپه. من بهش ترجیح میدم که یا اصلا میشه میگم که بذارش تو 86، چون که تو بخوای زیادتر 94 بذاریش خیلی خراب وای میسه، یعنی خیلی خراب وای میسه. همو بذارش رو 86. این دوتا هم که بذار رو 100 مثلا میشه. آها ببین دوستان این که هستش. خب این الان اونجوریه، تو بذارش خب اصلا گوشت کار نمیکنه، ولش کن. اینا همه رو صفر کن. ببین اولین گزینه همه صفر کن، همه صفر. دومیش هم همه صفر. آمدیم پایین این گزینه رو تا 74 بذار، خیلی خوب میشه. خب خیلی خوب میشه. آمدی تو بیسیک به جز همه اینایی که من بهت گفتم. خب همه اینایی که من بهت گفتم
برو تو بیسیک ایم اسیست روشن کن. شاید وجودی باشه تو ندانی بازی کنی، ولی وجودی باشه آن باشه بهتره، خیلی خوبتره، بهتره. من میدونم عالیه دیگه. دوستان به پایان ویدیو داریم میرسیم. اتچمنت بیوایل هم میخواین حتما ویدیو رو لایک کنین، کامنت بزنین که تو 15 کامنت کن، خب من خودم میذارم اتچمنتشه. که ویدیوهای خیلی خیلی بوم داریم تو راه هنوز و میخوام اگر لایک های این ویدیو به بالاترین حد ممکن برسه، تا جایی که میدانه برسه، ترجمه بیسیک بتل رو واسهتون میذارم. ببین خیلی چیزی ها. آقا دوستتون دارم، خیلی خیلی عاشقتونم. ماچ به کله همتون تا ویدیوهای بعد. خدا نگهدار. اگر تونستی چنلم ساب کن که خیلی خیلی خوشحال میشم. دم تک تکتون گرم، عشقای منید. تا ویدیوهای بعد بدرود.